سلام. بخش اسپیسینگ رو میخواییم باز کنیم که بخش مهمتری در انیمیت هست و خیلی مهم هستش که شامل سه بخش کلی هست: بلاکینگ، اسپلاین و پولیش. خب بخش بلاکینگ از اسمش مشخص هست کل انیمه، تقریبا 80% انیمیتمون رو در این بخش انجام میدیم. اون کی فریم ها به صورت استپ خواهد بود و تمام پوز، تایمینگ، تمام این بخش ها داخل بلاکینگ انجام میشه. در بخش اسپلاین ما اون حرکت ها رو به صورت اسموس در میاریم و روی اون کار میکنیم تا کامل بشن، چون باید کار به صورت اسموس باشه. در بخش اسپلاین میتونیم یک یا چند کلید کامل بسازیم، ولی بهتره که در بخش بلاکینگ انیمیتتون کامل بشه، چون زمانی که نرمش میکنید خب در کار مشکل تر میشه. بخش پولیش زمانی که کار تموم شد و دیدین کار رو و اوکی شد، یه سری جزئیات خیلی ریز به صورت سلیقه‌ای یا خیلی حرفه‌ای تر تو بخش پولیش میتونین انجام بدین. ما با همین کاراکتر که قبلا کار میکردیم و کار میخوایم بکنیم. اول با یه رفرنس پیدا کنید که میتونین تستاتون رو انجام بدید. حتما رفرنس پیدا کنید. رفرنس اونطوری خواهد بود که شما میتونید یک ویدیو از اینترنت پیدا کنید. خب در اینترنت سرچ میکنیم مثلا جامپینگ رفرنس، ویدیوهای زیادی هست، فقط باید یه سرچ بکنید و یا اینکه خودتون بازیش بکنید که بهترین حالت اینه که خودتون بازی بکنید. هم بازیگرتون قوی میشه، هم میتونید بهتر حرکت رو درک کنید. 4 تا پوز اصلی این کاراکتر رو در میاریم. خب اول میپره بالا، میاد پایین، میپره بالا، اوج اغراقش، بعد تماس، بعد صاف میشه. خب حرکت اولمون این خواهد بود. کاراکتر خودش رو آماده میکنه برای پریدن. خب در اینجا میتونین حالا روبرو کار کنید، یه ذره سرخ کار کنید. اینش زیاد حاد نیست. من تو این پوز کارو میزنم، در روبرو مثلا دوست ندارم به اون صورت. خب میریم پوز اول، کیل اول. کاراکتر یه ذره روی دستاشو میاره بالا. خب شونه ها خیلی مراقب باشید. این شونه ها قشنگ رو شونه ها کار کنید. خیلی شونه ها بخش مهمی هستن. ببین یه دست عقب یه دست جلوه تقریبا تو این پوز و میتونین اینجوری که و ابروها نکنین میره ابرو بالا، سر یه ذره بدن میاد پایین. خب یه ذره سر پنجه کار میشه اینجا. کنترل F و آلت و 4 جهت رو میگیرین. آلت و 4 جهت کیلای قبل و بعدتون رو میبینید. حالا من تشخیص میدم که پاها سر جاش باشن. یه ذره اینجوری باشه کار، یه ذره اینجوری باشه. حالا یه ذره
ما دیگه تو این پکیج پوزها هم دیگه کار میکنیم. بدن رو میکشه بالا، بعد میاد پایین. یه ذره میتونی ببریش بالا. اینجا بیاریش پایین، میتونی خمش کنیم. تقریبا با پوز رو تشخیص بدیم. من این ذره سرش رو میرم پایین تر، مش میکنم دستاشو، دهنشو میبندم، میرم پایین تر، کنترل F. خب اینجا که اوج کار من خواهد بود، از چیزی که من دارم میبینم یکی دستا اومده بالا مثلا، حالا من این دستا میبرم، با دستا میرم پایین کلا. حالت شادیه. و خب مراقب فضا منفیان دیگه با خودتون باشین که آقا فضا منفی چه اتفاقی واسه شون میفته. مثلا فضا منفی خب این فضاهایی است که بین دو تا آبجکت های کار یا اجزای بدن شکل میگیره. قشنگ اغراق دارم تا میتونم روی این پوز کار میکنم. حالا گفتم قبلا اینجا مثلا این پوزا رو هم دارم، میتونم تو نیم رخ ببینید. الان میتونیم اینجا خب یکی از پوزهایی که دوست داریم و بیاریمش و فکر کنم این پوز یا این پوز مناسب باشه. این پوز رو تقریبا به عنوان تامنیل میدارمش بالا. حالا یه ذره تو کادر من باشه، بخوام استفاده کنم تقریبا اینجا میذارمش. خب پوز تقریبا میچرخونم که شبیه کار خودم باشه. و ببینم چی کار میتونم بکنم با این پوز. یه خوردم از خلاقیت استفاده میکنم. حالا اینجا چشماش بازه. شاید بگین این کاراکتر چرا از این کاراکتر استفاده میکنین؟ خب به نظر خودم کاراکتر خوبیه و خیلی جای کار داره. این هم مثلا میتونیم حالا از این پوز باشه، اینشو میتونیم پوزشو دستشو برای که تقارن نباشه اینا میتونین جابجا کنین تو انیمیت. حالا یه ذره مثل که این مشکل داره. خندش هم درست میکنم.
اغراق توی خندرم پودر رو امتحان کنین، نترسین، وقت بذارین و امتحان کنین که چیزی که میخواین رو در بیاد. نترسین آقا نمیشه، میشه، نه، وقت بذارین و درش بیارین. قشنگ ببینید سینه این وره، دست اون وره، تقریبا گردنم یه ذره این وره. حالا من این پا رو بیارم پایین تر یه ذره خوشگل تر میشه. حالا من اینجا قرارش میدم، یه دارم زانوه پسندم نیست، ولی خب اینجور پوزی. یه کنترل F اینجا میزنم، ببینید و اینجا. خب از اینجا میتونید از این پوز استفاده کنید، یه ذره خب فرقش میدیم، مثلا دستا، نگاه ها. و از اول میتونه کاراکتر ما خنده رو داشته باشه، نگاه ما هم بکنه و بره بالا، دوره که میاد پایین بشکنه جا. تقریبا چنین پوزی. حالا یه ذره رو اینم باید کار کنیم که آقا میاد پایین، که اینجا میتونم برم و به اون پوزایی که داشتم و یه نگاهی بهشون بکنم که مثلا کدومش برای پایین اومدن مناسبه. چون اگر اینجوری بزنی خب کلا این فرم ضایع است، یعنی این فرم اینجوری، این فرم خیلی ضایع. دستا نباید تقارن داشته باشن، نگاه ما و صاف شدن کاراکتر، که اینو اول آخر کپی پیست میکنیم. خب حرکت هم از فریم 24 شروع میکنیم، اینو خاموش میکنیم. خب این مرحله یک بلاکینگ ما شد.